الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درين سنتي أحكام بو أحكام مبتلا بهنا أحكام نگاه إن تايد بو إن سلسلوار جاريت مختلف أحكام كن أحكام مبتلا به كن هر جگی اکثر و بیشتر یعنی مبتلا گوید پی یعنی که فوق باید پی دل سر کن بیان بین اوس درین سا احکام مبتلا بهنا احکام نگاه این درین گمگوهی سوال پو دو این آیا گاسو چگلی قصد یود که اراده بسید که فلان ده بونگون دسته کوسی بخستون بیاید بو یا حلپل تامید بو یقینی این آیا دو بی گوین گورال کن لا او دون کن لا اور یونو صفو باقی رگو بی جگون لا تا ین دیا ین ممت جایز این ایامین آیا دلو چی حکم چیود چی وظیفه یود آیت الله امام خامنائی حفظه الله دون آیت الله سستانی فی اپوسی کسل بیود که دی قسمی ازدواج کن دی قسمی بخستون کن تقریبا لم بجی که جائز این دی انگسترین مون لا دی بونگون لا تاید بو کون گوی گرال کن لا کون یخدون کن لا و باقی اعضا کن لا تاید بو لم بجیود راه بجیود دی راه بجی که تاینند دلم کنی نا گم گوی هلم پدو اینکی گاسو چیگسی حال پتانو ازدواج قصد دکتو نیت دکتو اور ده قصد پوسا لذت لین می فری می دک ده انگسترین مولا ده بومولا کلتک بخصون بیایید پولا حال پتان سا دکتو بدون قصد لذت دکتو عزیزان من مدان دی مسئلول چی گیانه ناسی دقت بیارگوس انگسترین مون یعنی نیخ سنو من انگسترین مون الان گامین لیکن بعض معاشرین و دیتوفو سونست واقعا افسوسین که بخستون بدرن چند جگلا حال پتان ما انگسترین مون لا جوان بگون لا تا دهنه کونسی بخستون می بیا تا فاید پیدا حال پو رد بیا قبول می بیا واقعا افسوسین که انگسترین مون لا سنو بیایید پو توهین بیایید پو پس گمگوی هلم پو دو این که یعنی ناسی حال پتان ست ده جوان بونگون لفتایو دی که یعنی نیت پو چین ده بونگون ده بخصون بیاید پو و قصد لذت یعنی میدو نیسرسی راه پو لم پو دو این که یعنی ناسی ده جوان بونگو بی جسمانی حالت پولا وضعیت پو بشنی یعنی آگاه گوید پی فری خبر گوید پی فری یعنی ناسی تاید پی نه این که یعنی لذت لین مید پی فری سو میرسی لمپو دو اینکی دی تافید پی حل پو و بیایید پی دی بخصون پی ازدواج پی بینو چند رکاوٹ چی مشکلات چی میروک پروس رکاوٹ چی دو اینکی یعنی معاشرینو تقریبا دی صوفو واقع سونست چام پوسی چام پولا فرار بسد دوکھتان سد بونگو ایکا چیگل سکیوری یود یا ایکا چیگل بخصون بسی یود بیون سے اون سے یود مزون پیود دکھا یانچی کھر حل پلا دکھا یانچی کھر دوستانت ناجائزین حرامین جو رکاوٹین پس بونگو بیس ایکا بخصون بسی یود ناره طلاق مگوا یود ناره ده انگسترین مولا یعنی اسی بخصون بیایید پی قصدی که حل پتان سلتا یود پو جائز مین پس رکاوٹ میدوک پرگوس ده انگسترین مو بی ده بونگو بی ده جوان بونگو بی ایکا بخصون بسی میدوک پرگوس بجی و آخری رسی راه پو لم پو چین زسناره که ده بونگو خوانسا قصد دوک پرگوس که ها دی فلان فلو دی جوان پو اون سدی که نگل حل پلا نانی سا دیونده سا بخصون بیاید پو 100% 100% احتمال دوک پرگوس دی بینو اگر بونگو برانو سا دیون میدوک یقینی میدوک اطمینان میدوک مت نره ده جوان فلو بیسی بونگو لفتاید پو اور جوان بونگو بیسی فلو لفتاید پو جائز منظر کسل میشد خدایا نی دعا یود پاک پروردگار عالم عید زندگی طبق قرآن و سنت جلایی بیایید توفیق شده بسیار الله و السلام علیکم